راست برم. درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب و عالی باشه. خوش اومدید به شهر شیراز. دیروز همین موقع یه بارون خیلی زیادی گرفت، امروز هم بیشتر تایم ابری بود هوا، ولی هنوز بارون بهاری نمیاد. خیابون فرهنگشهر یا به اصطلاح اینجا که تو تابلو زده بولوار رجایی هستیم. چند قدم مونده به میدون معلم. خیابون فرهنگشهری که از چندین سال پیش رونق گرفت. این مغازه‌های و حالا به اصطلاح نمایشگاه‌های اتومبیلش که هر چند متری که راه بریم یه نمایشگاه هست. میخوایم تقریبا اطراف میدون معلم یه خورده قدم بزنیم و یکم بریم سمت همت جنوبی ببینیم چجوری اوضاع احوال. مثلا 5 سال پیش 10 سال پیش میومده اینجا هیچ کدوم از این نمایشگاه مغازه ها نبود. سال 1403 هستیم و کماکان 6 ماه بعد بیایم میبینیم مثلا از تعداد نمایشگاهی تو خیابون فرهنگشهر مثال میگم 50 تا هست شده 70 تا، سال دیگه 100 تا. باد شدیدی هم میاد. تقریبا ساعت 6:30 عصره و حدود 1 ساعت دیگه کلاً آفتاب غروب میکنه. میدونم از میدون معلم که باید بگیم پل معلم بهش.
کبابی گلپایگان هم اینجا معروفه. البته از وقتی که گوشت و این چیزا گرون شد و به طب کباب و جوجه کباب و این چیزا هم گرون شده، دیگه مشتری ها مثل 4 5 6 سال پیش نیست. داریم میریم به سمت خیابون همت جنوبی. ما چند هفته پیش اومدیم خیابون یا محله کشن رو دیدیم. خیابون نه، محله کشن رو با هم دیدیم و به نظرم دوست داشتید، چون که محله متفاوتی بود. اولین بار بود که میریم فیلم میگیریم. این خیابون هم بیشترش همش خونه بود. الان نگاه کنید مثل بیشتر جاها داره میشه آپارتمان. از روی نقشه ببینید خیلی قشنگتر میشه توضیح بدم. میدون معلم 4 طرف داره. یه طرف میره برای زرهی که بهش میگن پاسداران که میره برای هوابو. یه طرف همون فرهنگ شهر بود که ابتدای ویدیو دیدیم و یه طرف شمالی جنوبی داره. شمالیش میشه کجا؟ همت شمالی یا ایمان شمالی. جنوبش میشه ایمان جنوبی، همت جنوبی. الان ما همت جنوبی هستیم. از نظر قیمتی و کلا کسایی که ساکن هستن، همت شمالی و جنوبی خیلی تفاوت با هم داره از نظر قیمتی خیلی. و حالا شاید یه روز از نظر قیمتی مقایسه کردیم. الان خیلی وقت ندارم، بیشتر میخوایم ببینیم تا یه اطلاعات داشته باشیم از خونه ها. ولی اینو بهتون بگم که همت جنوبی خیلی از نظر قیمتی ارزون تره، چون همت شمالی هم سرسبزتره، هم میخوره به قصد و دشت، برای هم گرون تر. این هم خیابونش. اینجا هم یه ساختمان متفاوت. اقلا من به ساختمان ها توجه میکنم، یکیش که یه مقدار با هم فرق داشته باشه تو چشمم قشنگ میزنه و نشون میده. دارم قطرهای بارون رو میبینم. اینجا هم غذای کیلویی میفروشن. نوژا مارکت، میوه سرای، گیلاس صورتی.
یادش بخیر دوران کرونا ما اومدیم اولین دوز واکسن رو اینجا زدیم. با اینکه خودم مخالف واکسن زدن بودم ولی به احترام بقیه رفتیم بودم، چون اون موقع تب و تاب به واکسن زیاد بود. از نظر اجتماعی میگفتن یه حقیه گردنمون، منم خیلی بیرون میرفتم ماسکم میزدم، یه خورده نفسم گرفتم شد، گفتم دیگه ولش کن بذار واکسن رو بزنیم. جمع از میوه فروشی. همت جنوبی تا چند سال قبل قد آباد و فروشگاه و این چیزا نبود، چند سالیه اینجوری شده. کم کم داره اون تفاوت خیلی زیاد همت جنوبی و شمالی کم میشه و تقریبا هم شکل هم میشه. خب من اینجا یه کلاسی دارم، یه نیم ساعت یک ساعت بگذره دوباره برگشتن و یه طرف دیگه میدون معلم رو بهتون نشون میدم. فعلا بریم تا بعد. درود مجدد خدمت دوستان. شاید فکر کنید 10 ثانیه پیش 20 ثانیه پیش با الان همون روزه، ولی در حالی که چند هفته گذشته بعد از اون قسمتی که اون بر خیابون من ویدیو گرفتم رفتم اینجا کار داشتم، بعد طول کشید، بعدشم با عجله رفتم اینجا دیگه نتونستم اینجا فیلم بگیرم، برای همین گذاشتم برای امروز. پس این ویدیویی که میبینید حاصل چند روز فیلم برداریه، امیدوارم خوشتون بیاد. شاید 1 ماه گذشته باشه، کمتر از 1 ماه. همچنان خیابون همت جنوبی هستیم یا ایمان جنوبی به سمت، حالا میخوام بریم میدون معلم. پارک میدون معلم هم یه سر میزنیم و میبینیم. چند سال پیش هست درست کردن، قبلا خیلی ساده تر و کوچولوتر بود. از حال هوای کوچه هاش. محله خوبیه الان. شاید تا 20 سال 30 سال 40 سال پیش ولی الان تقریبا یه جای خوبه، شهر هست، دسترسی به جای مختلف شهر، مثل هر شهر دیگه تو طول سال که رشد میکنه و جای اطراف شهر
جزء شهر، اینجا هم همینطور شده. یکی از بدیایی که اینا تو ایران دارن همین دستی بودن دنده و کلاچ و این چیزا هست. همچنین ما مردا حل میشه. خیلی از پادردا، سیاتیکا، کمردردایی که ایرانی ها میگیرن، اونایی که خیلی رانندگی میکنن توی شهر، همین خودروهای معمولی است که همچنان داره توی ایران ساخته میشه. خسته نباشی. توی این مرحله خرما اسمش چیه؟ بهش میگن چی؟ میگن نظافتی. مزفتی. بعدش چی میشه مثلا؟ خرما مزفتی. نه یعنی نه، منظورم این که مرحلهش که الان اینجوریه بعد میشه سیاه، مثل بماک سیاه زغالیه. این مال چه شهریه؟ سرباز ایران شهر سیستان بلوچستان. بله، خوش اومدید. امیدوارم تا فردا پس فردا همش فروش. کیلو چند میدین اینا؟ 70. بعد با این شاخه‌هاش و اینا دیگه میچینم. میچینم. خیلی هم حالا من بهت سر میزنم. اینا هم کیلو 90. درخت نخل هم یه درخت واقعا شگفت انگیز. من داشتم یه مستند در موردش میدیدم، میگفت مثلا شما سرشو بزنی دیگه مثل چه میدونم درختای دیگه سبز نمیشه، آب بیاد مثل آدم، مثلا میگفت تشبیهش کرد به انسان، مثلا آب بیاد از سرش بگذره دیگه میمیره. و در مورد گرده‌افشانی‌هاش و این چیزا توضیح میداد که دستیه و چیزای دیگه. خیلی جالب بود. قدیمی ها یادشونه، حالا خیلی هم نیاز نیست قدیمی باشه، ولی اینجا یه فلکه بود، فلکه معلم. یه اسم دیگه هم داشت، فلکه گاز اگه اشتباه نکنم اون هست. میدونم یه اسم دیگه هم داشته، حالا دو به شکم چی بود. یه عکس هوایی هم حالا براتون میذارم از اون موقع ها. یادش بخیر میدونه اینقدر بزرگ بود، خودش دیگه پارک محله‌ای بود. ای موتوریا بذارم حرف بزنیم. خیلی جالب بود. چمن همیشه سرسبز و باصفا بود، حوض بود و آبنما بود و خیلی فضای خوبی داشت که بعد از اینکه پل رو درست کردن یه مقدار میدونه کوچیک‌تر شد و همچنان ترافیک اینجا هست. دمدمای
از اون مغربه، به خاطر همین دعا گذاشتم. ساعت تقریبا 6:45 است. یادش فقط تابستونه ما اینجا میگذشت فوتبال بازی میکردیم همراه با علی سوگاسا و فرشاد کاکرو. الان هم نسل دهه 80 90 ها دارن کلیپ برای اینستا پر میکنن. اون موقعیش که بچه ها گوشی نداشت. این هم از دروازه ها و بیشتر الان نوجوانان علاقه به اسکیت و این چیزا. فکر کنم ایشون هم مربیشون باشه. میبرم پیرمردا مشغول شطرنج هستن. اولش تازه پیرن سفیده شاغله کرد. یه بار رفتم مسابقه شطرنج، فکر کنم یه بارم گفتم تا شطرنج یه پیرمردی بازی میکنه یادم به این میفته. با عموم یاد گرفتیم تا شطرنج یاد داد. خیلی بچه رفتیم جمعه مسابقه شطرنج 100 نفر دور من. اول استراحت خورد، امتیازم رفت بالا. بعد گفتم 10 دقیقه دیگه مسابقات به فلان نیست. یه پیرمرد نشست جلو 10 حرکت چند حرکت مات شد به تمامی. اولین نفر ما شد، ولی همینجور تو مسابقه باید آدم 5-6 تا بازی میکرد تا امتیازش در بیاد. چیه آخر جایزه بهش میرسه، رتبه اول تا سوم بهش جایزه میدارن. ورودیش هم یادمه 2000 تومان بود. بعد مثلا به نفر نمیدونم اول سوم 20,000 تومان 30,000 تومان میدادم. پول زیادی بود. خب رسیدیم به خود میدون معلم. ببینیم اوضاعش در چه حاله. پل ما دیگه باید بگیم پل معلم. ما هم از کوه دراک هست و مثل همیشه آفتاب از اونجا داره غروب میکنه.
اینید میدونه هنوز بزرگه، حتی نصف شده، نصف قبله و الان میدونه، ولی همچنان بزرگه. خب خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو با من همراه بودید. متشکرم از شما. یه چیز جالبی که اینجا باید بگم اینه که چند تا مغازه بود که نسبتاً مغازه‌های قدیمی هم بودن و حالا ساختمانشون خراب شده. زیاد میبینم که مغازه‌های قدیمی که همینجور داره خیابونا بزرگ میشه یهو میبینه تخریب شده، پشتش یا کلاً جلو یه فروشگاه میزنن که تقسیم بندی میکنن مغازه‌های مختلف. میبینین الان بستنی دراک منتقل شده به ابتدای خیابون معلم. میبینید اونجا نوشته بستنی دراک، قبلا اینجا بود. تاکسی ماسخیاری هم دیدیم. البته ماسخیاری و قدیمی ها بیشتر دورش غیر سبز بود. من نمیدونم چیکار میکنم. البته کبابی دراک هنوز سر جای خودش هست. عکاسی تکتاز، این هم عکاسی قدیمی هست. خب تا یه ویدیوی دیگه که حالا اگه وقت داشتید بهتون پیشنهاد میشه میتونید تماشا کنید. شب و روزگار بهتون خوش باشه و سلامت باشید.